سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند سر حال باشیم. امروز در مورد تحلیل تکنیکال بیت کوین صحبت میکنیم که قیمت‌های بدیلی بیت کوین در کجا باید ما و شما دوباره بیت کوین بخریم. تا این فریم یک هفته ایده ببینیم اینجا و اینجا دو کندل نزولی برای ما نشون میده، یعنی که روند میتونه زیادتر پایین بیاد. ولی در اصل چی خواهد شد؟ یکی که خبرهای جدید است که میگن نرخ بهره میایه و نرخ بهره قیمتا را بلند میبره و در مورد این صحبت بکنیم که در کدام قیمتا واقعا بسنده است که ما بیت کوین بخریم. اولا اگه بریم داخل چارت که چارت از قبل نام بر شما کشیده بودم و بازار تقریبا نزدیک است که چارت خود بسته بکنم. مثلا اینجا منطقه عرضه و تقاضا رو بر شما کشیده بودم، اینجا هم که روند سعودی رو گفته بودم که فعلا منحل شده، روند سعودی انجام شد. تا این فریم ماهوار اگر بیم کندل خیلی قشنگ نیست، مثل کندل اینجا دیده میشه، مثل کندل اینجا است که روند میتونه نزولی شه. حالا مثلا اگر نزولی شه تا کجا میتونه که بازار نزولی شه؟ سوال اینجا است. و اینکه نرخ بهره میایه، وقتی نرخ بهره بیاد همه چیز باید سعودی شه. ولی چرا مثلا در مورد سناریوهای نزولی ما صحبت کرده رئیسیم در حالی که بازار همه چیز برای بازار خوب میشه؟ ببینید دو فرق اینجا میتونه باشه. یک ای که نرخ بهره میایه، طفلم میفهمه، حتی اگه ایوانم والا میفهمه که نرخ بهره پایین بیاد، بازار مالی سعودی میشه. شاید بیاد مثلا بازار اول یک سعودی از اینجا مثلا نشانت به این اندازه پس دوباره نزول شود. چرا نزولی شود؟ به خاطر که همه مردم شروع میکنن به خرید و همگی فکر میکنن که نرخ بهره پایین آمد و بازار دیگه شروع بکنه بالا رفتن، دیگه هیچ نزولی هیچ پولبک نداشته باشه. و اینجا مشکل ساخته میشه. مشکلی است که فومو انتری میکنین شما، یعنی که از اینکه میترسین از بازار جانمونین مین خرید میزنین و این باعث میشه که شما نقص بکنید. و شاید هم بعد از نرخ بهره بازار یک کندل بالا اینجا بزنه و بعدش دوباره شروع بکنه رو به پایین رفتن و اینجا حتی 94000 90000 اینجا را به بازار گپ معاملاتی خود بسته بکنه و از اینجا پس دوباره شروع کنه رو به بالا رفتن و در مدت زمان طولانی. مثلا نرخ بهره از سال 2023 و 24 که مثلا کات شروع شد و یک جای در یک سطح ماند، از اونجا بازار آساستا شروع کرد. نه که مثلا بعد از اینکه خبر بهره آمد اما روز بازار بام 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 مثلا قیمت 1 لک 2 لک دلار شده باشه، نشده قسم. نه یعنی خبر بهره میایه، بازار در اول یک واکنش نشان میده، بعدش دوباره به روند خود ادامه میده، بعد از چند وقت بعد شروع میکنه به بالا رفتن. نه که یک جایی هفته وار اگر ببینیم گفتم بازم براتون بازار آمریکا این شکل است. اینجا اگر ببینیم بازار آمریکا هم چنان پین بار است و بعدش هم تاییدی، بعد رقم خطرناک برای ما داده اینجا مثلا یک پین بار دیگه اینجا تاییدی، یعنی که بازار میره رو پایین و بازار میتونه که اصلاح عمیق داشته باشه. تا این فریم یک روزه ما بکنیم اینجا میتونیم که اینجا یک پین بار، اینجا یک انگولف هست که میتونه قیمت دیگه هم پایین تر بیاره و قیمت هم پایین آورده. اینجا خبر خوب اومد و پس دوباره بازار آماده روی پایین. چرا پایین میاد؟ به خاطر اینکه از اینکه افراد اینجا لانگ گرفتن، بازار آمریکا باز شده بود، مثلا قیمت بسش 91000 فرض بکنیم بوده، ولی قیمتی که باز شد 93000 بوده، 2000 دلار اینجا گپ معاملاتی ما داریم. خب اینجا کسایی بودن که لانگ گرفتن و اینجا لیکویدیشن وجود داره. لیکویدیشن از اینکه مردمی که اینجا لانگ گرفتن پوزیشن های خود بسته نکردن، قیمت پس دوباره پایین بیاد، میلیون ها دلار یا میلیاردها دلار لیکوید میشه یک رو بالا. وقتی که شب قیمت 125000 رو ببینه، در ویدیو قبلی برای شما گفتم قیمت 125000 رو ببینه، بازار تقریبا 6 میلیارد دلار لیکوید میشه. یعنی 6 میلیارد دلار در جیب صرافی‌ها میره، صرافی‌هایی که برای مردم قرض داده. حالا روند وقت اگر پایین بیاد تا کدام قسمت پایین میره؟ یک گپ معاملاتی ما اینجا داریم. اگر دوباره ما بررسی بکنیم پشت سر قضیه رو ببینیم، اینجا گپ‌های معاملاتی است. مثلا من اینجا براتون میتونم که خط بکشم، اینجا مثلا گپ معاملاتی است. حالا مثلا اینجا گپ معاملاتی بود، قیمت رفت بالا، پس دوباره شروع کرد به پایین رفتن، اینجا بسته کرد و اینجا قیمت رفت دوباره رو بالا. اینجا این شکل هم کار کرد و اینجا یک مثال خیلی زنده و خوب است. اینجا رو ببینین روند آمد در منطقه که اینجا گپ معاملاتی داشت، تقریبا قیمت چند بسته شد؟ 77000 باز بسته شده بوده و 80000 باز شد، 81000 که تقریبا 4000 دلار گپ معاملاتی داشت. اینجا قیمت رفت بالا، اینجا پین بار مثلا باز روندهای نزولی شکل گرفت، اساسا قیمت آمد رو به پایین تا کدام زمان؟ تا زمانی که آمد گپ معاملاتی که اینجا باز شده بوده بسته بکنه و از اینجا شروع کرد قیمت رو به بالا رفتن. وقتی قیمت رو بالا رفتن شروع کرد، اینجا یک گپ معاملاتی دیگه هم برای خود ساخته، مثل گپ معاملاتی بین 91000 تا 93000 دلار آمریکایی. خب گپ معاملاتی گفتم براتون قضیه چی است؟ گپای CME است، در بازار آمریکا CME گروپ است. وقتی قیمت بالا میره پس دوباره کوشش میکنه قیمت گپ معاملاتی خود بسته بکنه و بعدش به روند خود ادامه بده. مثلا اینجا گپ معاملاتی باز شده بود، اینجا ببینین روند در حالی که سعودی بود بالا رفت ولی پس دوباره گپ معاملاتی بسته شد. اینجا مثلا روند سعودی بود، گپ معاملاتی نزولی باز شد، قیمت پس دوباره آمد رو به
پایین. اینجا همچنان گپ معاملاتی است، قیمت پس دوباره به پایین بکنه اینجا و اینجایی که در پایین برای شما رسم کنیم. از اینجا تا اینجا بگیرم ما تقریبا 15-16% دیگه منفی میتونم بیت کوین ببینم، حتی بیشتر از این، به خاطر که وقتی گپ معاملاتی بسته میشه زیادتر هم میاره پایینتر. مثلا شاید بتون تا 20% تا 88,000 89,000 حالا مثلا 90,000 بگیریم میشه تا 90,000 بتون 19% 18% واکنش منفی نشون بده و بعدش از اینجا شروع بکنه بازار رو به بالا رفتن که این سناریویی است که من فعلا میتونم دیده. اگر نرخ برای پایین بیاد و یک دفعه بازار شروع بکنه به بالا رفتن، حالا فرض بکنیم بازار بیاد شروع بکنه از اینجا به بالا رفتن، مثلا بیاد مثلا 25,000 بزنه به خاطر که اینجا لیکویدیتی است، از اینجا پس دوباره بازار شروع کنه به پایین رفتن، 99% میتونم بگم که این کندلا و این گپ معاملاتی بسته خواهد شد. وقتی گپ معاملاتی بسته شود و این مناسبه که فرصت خرید برای همگی است و کسایی که منتظر بیت کوین های ارزان بودن، در هر دو حالت بیت کوین میتونه که بیاید و گپ معاملاتی خود بسته بکنه. ولی اگر نقشه رو بیاریم دوباره ما زوم اوت بکنیم و دور بکنیم میشه میبینیم که روند خیلی زیاد صعودی است. مثلا تایم فریم مانر اگر ما بیایم اینجا ببینیم میشه روند میتونین شما قابل مشهود است که روند فقط صعودی است، سقف کف بلندتر میده. شاید ماهای ما بیایم روندهای نزولی را شکل داده باشیم و شاید روندهای نزولی را ما دیده باشیم، ولی قطعا اگر شما ببینین روند بازار صعودی بوده، فقط سقف کف بلندتر زده است و این به این معنی است که اگر در بلند مدت ما همیشه وقت صعودی هستیم، ولی در کوتاه مدت شاید ما چندین ماه یا چندین هفته وارد یک سایکل پول بک یا یک سایکل شویم که قیمت مثلا برای یک ماه 2 ماه مثلا نزولی باشه، اصلا مشکل نداره. و این نشان دهنده از این است که صحت مارکت اوکی است، یعنی که مارکت فقط حباب نبوده که بالا بره و هیچ پایینی وجود نداشته باشه و به این شکل ببینین روند بالا رفته دوباره واکنش، بالا رفته واکنش، بالا رفته واکنش، بالا رفته واکنش و دوباره میتونه که به این شکل واکنش‌های بیشتر و بیشتر هم داشته باشه. حتی اگر روند میبینیم روند صعودی که مثلا اینجا اگر برش وصل بکنیم رسم بکنیم، قیمتایی که میتونه مثلا اینجا واکنش نشون بده قیمتایی هست مثلا 97,000 95,000 که اینجا اگر کدام گره باشه و بعدش دوباره بازار صعودی شه و اینجا پس بیاد و مثلا همون گپ معاملاتی که اینجا وصل کرده بود بسته کرده بود مثلا از اینجا به اینجا و بعدش دوباره گپ معاملاتی که در قیمت 90,000 91,000 وصل کرده بود اینجا پس دوباره روند صعودی شده که به نظر من یک فیک بریک اوت بکنه و از بعد از فیک بریک اوت قیمت دوباره رو به بالا بره. حالا شاید بسیارتون پرسان میکنین که روند ایتریوم پس چگونه است وقتی روند بیت کوین به شکل باشه. ببینید روند ایتریوم زیاتر اوقات از بیت کوین رهبری میشه، یعنی بیت کوین اگر بالا بره روند از این بالاست، اگر بیت کوین پایین بره روند از این پایین است. چرا این گونه است؟ به خاطر از اینکه بازار ارزهای دیجیتال میفهمین بزرگترینش بیت کوین است و بعدش هم ایتریوم است، یعنی اگر بیت کوین خودش در مشکل مواجه شود بدون شک تاثیرات بالا ایتریوم هم میباشه. و ایتریوم هم که میبینین ETH جدید اینجا $4,855 آمریکایی که در طول تاریخ مثلا اینقدر قیمت بلند ندیده بود و در بازار آمریکا البته ندیده با اون قیمت، ولی در بازار مثل صرافی بایننس و کوین بیس یا مثلا قیمت ETH خود دیده بود که میتونیم اینجا ببینیمش. ایتریوم بله اینجا میتونیم که ببینیمش قیمت $4,945 آمریکایی دید با این میتونیم برش یک ETH جدید باشه و روندش هم فعلا به این شکل است، یعنی خیلی نزولیم نیست و خیلی شارپی بالا رفته و این شارپی بالا رفتن ها میتونه که یک پول بک عمیق‌تر هم داشته باشه. مثلا قیمت $4,000 ما ببینیم $4,050 $4,100 تا قیمت های 3,500 3,700 اینجا ببینیم که قیمت بالا بره، یا اینکه منتظر باشیم تا حتی 3,400 و 3,300 به بازار از اینجا شروع بکنه قیمت رو به بالا رفتن که امکان خیلی زیاد میده. ایتریوم یک یا ایتریوم در بازار سیومی رو ما اگر بررسی بکنیم اینجا ببینین متشکل از چندین دانه گپای معاملاتی است، اینجا و اینجا مثلا که من در موردش در ویدیو قبلی بسیار صحبت کرده بودم که اینجا گپای معاملاتی ایتریوم است و ایتریوم بخواین نخواین پس دوباره به اون قیمت ها میرسه اینجا مثلا و ببینیم که کارش چه قسم شد و آیا به اون قیمت ها رسید یا نرسید. اینجا مثلا یکی دو تا تمام زیر بتون خط میکشم، مثلا اینجا حالا فرض بکنیم اینجا و گپای معاملاتی، البته یا گپای معاملاتی سعودی بودن که در بازار نزولی شکل گرفته بود، قیمت تونسته پس دوباره به مناطقی که بوده گپای معاملاتی بیاد دوباره اینجا واکنش آمد و قیمت رو بالا بره و اینجا یک گپای معاملاتی بسته شد. وقتی گپای معاملاتی بسته میشن گپای معاملاتی نزولی را ما باید شمپوشی نکنیم. یکی از گپای معاملاتی مثلا اینجا هست، یکی از گپای معاملاتی مثلا اینجا بوده و یکی از گپای معاملاتی مثلا اینجا بوده، الان مثلا
اینجا که بسته شده تقریبا هنوز باز 1700 1800 هنوز باز است. من گپ مونتی که در قبلش اینجا بوده که هنوز بسته شده یا پس دوباره اون قسمت باز شده. شاید فکر نکنم به این اندازه هم پایین بیه ولی امکانش میره که پایین بیه، ولی میتونیم اینجا را مثلا ما فعلا تحت بررسی قرار بدیم. اولین گپ نزولی که اینجا بود بازار آمد بستهش کرد، بیخی سر به سر بستهش کرد و بعد از این بازار تونست وقتی که گپ بسته شد تقریبا 18% رشد بکنه و یک انگلف قوی اینجا زد. ببین در یک روند سعودی که بازار مثلا کندلایش به این شکل بزرگ نبود، اینی آخرین زور یک اسید میتونه بوده که مثلا باشه و بعدش پس دوباره بازار واکنش آمده و اینجا هم یا رنج بزنه. ولی اگر مثلا بازار بد شه و بازار یک دفعه نزولی شه و سلف فروش مثلا حجمش بالا بره، میتونه قیمت بیای پوینتر و قیمتای 2800 تا 2900 دلار آمریکایی رو ببینه و از اینجا بتونه بازار رو به بالا بره. اگر سناریو نزولی خراب برش پیش بیاد و اگر نرخ بره خوب بیاد و قیمت از اینجا رشد بکنه، میتونه که مثلا یک رشد هم حالا به قدر از این داشته باشه که قیمت تونه 5400 5500 شوه و اینجا هم یک مقدار فروش بزنیم تا اینکه پس دوباره گپای معاملاتی در ماهای پیش روی حتی در سالهای پیش روی بسته شوه. حالا مثلا اگر شما تا بیت کوین یا اتریوم نخریدین، هنوزم سر وقت است، میتونید که کار انجام بدین. داخل صرافی بایننس میتونید کار انجام بدین، داخل صرافی مختلف KCX و مکسی هر کدامش. ولی اگر در افغانستان هستین، بایننس بهترین صرافی برای شما حساب میشه. با تذکره و پاسپورت الکترونیکی تون میتونید که کار انجام بدین، اعراض هویت بکنید و اونجا تریدتون انجام بدین. و اگر نویاد هستین از استراتژی DCA استفاده بکنین. در ویدیو قبلی کاملا براتون شرح دادیم که استراتژی DCA چی است و چه قسم کار میکنه. اگر نمیفهمین اون ویدیو رو ببینید. و این هم QR کد صرافی بایننس است و لینکش هم در دیسکریپشن ماندگی است. شاد و خرم و سرحال باشین. اگر از این ویدیو زودتر خواستین ببینین، حتما ویدیو ما رو لایک بکنین و زنگوله رو فشار بدین و با دوستاتون شریک بسازین. الله نگهدار و حافظ همه شما.